که یکم به صورت غیر رسمی در مورد ملاحظاتی که در نظر گرفتید در کمیته. از شما دعوت میکنم که سخنرانی خودتون رو بفرمایید، ایراد بکنید. از شما تشکر میکنم. من باید شروع بکنم. من چیزی در مورد ملاحظات کمیته نمیگم، چرا که اینها همه بر اساس توصیه آلفرد نوبل همه راز هست و ما نمیتونیم چیزی در مورد ملاحظات خودمون رو اعلام بکنیم. ما جلسات خودمون رو در اونها مستند میکنیم ولی اونها فقط باز میشه 50 سال بعدش، بعد از اینکه جلسه انجام میشه و فکر میکنم که چیزی که ما توافق کردیم بر اون این هست که ما جایزه صلح نوبل رو بدهیم به نرگس محمدی. من فکر میکنم که همه کسانی که اینجا هستند تا کنون شنیدن این ارائه‌ای که انجام شده و من اون رو تکرار نمی کنم. اگه یادتون باشه از دیروز من ارائه خودم رو شروع کردم با یک معرفی نامه خیلی مختصر در مورد نرگس و اشاره کردم و هایلایت کردم که چگونه این فوق‌العاده شجاع بوده و چگونه بیشترین به خاطر کنشگری و فعالیت‌های خودش چقدر متحمل هزینه شده و هیچ چیزی اون رو متوقف نکرده. مسلماً لحظه عجیبی است که شما می‌بینید که در مورد کسی که صحبت می‌کنیم در واقع در زندان قرار داره و در زندان هست. من زندانی هستم. من به غیر از موضوع کمیته خودم یک وکیل هستم و زمان زیادی در زندان ها می‌گذرونم و می‌بینم که در این جایی که مردم درشون زندانی هستن شایعه راه خودش رو پیدا میکنه و فقط یکی چند ساعت بعد از این ارائه است که ما به اطلاعمون رسید توسط ارائه و بیانیه‌ای که نرگس محمدی به نیویورک تایمز داده بود که به اطلاعش رسیده و تونسته یک بیانیه‌ای رو داشته باشه و این the Nobel Peace Prize laureate qualities. اون تمام اون معیارهایی که لازم هست برای برنده جایزه صلح نوبل رو داره. همینطور در ادامه سخنان خودم من اشاره کردم و هایلایت کردم که نرگس محمدی و گذشته اون و کارهایی که انجام داده که سابقه طولانی داره و 30 سال هست که ایشون فعالیت میکنه و تعامل داره با موضوعاتی که همه اونا به گونه‌ای مرتبط هست با حقوق اساسی بشر و حقوق زنان، مبارزه علیه اعدام و فعالیت‌هایی در حوزه حقوق دموکراتیک ابتدایی و اساسی و غیره و سابقه فوق‌العاده‌ای داره ایشون. ولی چیزی که اونو بیشتر مرتبط میکنه با این که دریافت کننده این جایزه باشه امسال این هست که در ایران چه اتفاقهایی افتاده از زمان مرگ مهسا ژینا امینی. دیروز دیدم که مادر مهسا امینی هم یک بیانیه داده و گفته که کاملا حمایت میکنه نرگس محمدی رو. خب نکته ای هست در این که نرگس این سابقه طولانی کنشگری و فعالیت رو داره تا زمانی که در
زندان رفته تا سال 2015 زمانی حتی که اون در زندان هست انگار یک جرقه تازه‌ای خورده و همونطور که شما میدونین وقتی که اعلام شد که مهسا امینی کشته شده در بازداشت پلیس اخلاقی صدها هزار ایرانی به خیابان‌ها اومدند که بیشتر اونها زنان بودن، البته مردها هم حضور داشتند. بیشتر جوان‌ها بودن در میان اونها و بخشی از اونها افراد خیلی جوان و نوجوان‌ها بودن. و فکر می‌کنم مهسا یک جرقه میان افراد همسن سال خودش زد و همونطور که شما می‌دونید این معترضان خیلی جوان و نوجوان به نوعی به سبک خودشون کنشگری رو آغاز کردن و در مدارس اینا شروع کردن تجمع کردن، در حیات مدرسه ها دست به اعتراض زدن و این قوه قهری علیه اونها قرار گرفت و خیلی از اونها نابینا شدن، کور شدن به واسطه این که پلیس هدف گرفته بود چشم این نوجوان‌ها رو و کارهایی میکنن مثل این که آواز میخونن، روسری خودشون رو برمیدارن و رقص‌های رو تیک تاک میذارن، از موزیک استفاده میکنن و از فرهنگ استفاده میکنن و خودشون رو نشون میدن به عنوان جوانان و این نحوهی هست برای ارائه خودشون و خب حالا شایعه دیگه‌ای هست که از زندان اوین بوده که دوباره مردم به خیابان‌ها ریختن و خب شاید یک انقلابی داره اتفاق میفته، شاید نه، ولی حتی از زندان، از درون زندان نرگس محمدی تبدیل به یک چهره رهبر شد و به نوعی یک رول مدلی بود و الهام بخش بود برای همه. یک موضوعی هست در مورد این جنبشی که در 2022 شروع شد. رهبری میان اونها نبود، همه جا اتفاق افتاد، اینجا و اونجا بود، در سراسر کشور بود. آیا به صورت رندوم بود یا این مسائل امنیتی بود؟ خب پس هیچ رهبری قابل شناسایی نبود و کسی که رهبری رو به عهده گرفت کسی بود که یک همچین سابقه بلا منازعی رو داشته و هنوز در زندان حاضر بوده. دیگه چی کار میتونن بکنن علیه اون؟ اینجوری هست که جنبش زن زندگی آزادی تبدیل شد به اینکه همه دست به دست هم بدن و تینیجرها و جوانها اونجا باشن و وی تبدیل شد به یک و نقش رهبری پیدا کرد و رول مدلی شد برای اینها و این اون چیزی است که ما می‌بینیم و به رسمیت میشناسیم و زن زندگی آزادی جنبه‌های مختلفی میتونیم بگیم که فوق‌العاده است و خب من این سه تا کلمه فارسی رو یاد گرفتم با گوش دادن به تمام تصاویر و ویدیوهایی بوده و می‌بینم که چقدر جالبه وقتی گفته میشه و خب این یک بیانیه سیاسی هست و خب به نظر من این یک بیانیه سیاسی چرا که نشون میده که زنان به صورت سیستماتیک دچار تبعیض هستند در ایران و بدون آزادی برای زنان هیچ آزادی برای بقیه وجود نداره و همینطور میپردازه به زندگی این بانوان و این خانوها و تمام معترضان دارن برای زندگیشون مبارزه میکنن و حتی اونها همه محاکمه میشن، حتی کشته میشن. زندگی یعنی اینکه حق زندگی کردن داشته باشی و بتونی کامل اون رو زندگی بکنی و بعد کلمه آزادی اینجا میاد، آزادی برای همه،
what is it about the theocratic regime in چه چیزی ببینیم که هست که در مورد این رژیم تئوکراتیک در ایران اون نبودن آزادی هست، به خاطر اینکه اونها کنترل شدید میکنن و مردم کنترل میشن. و I read a source, I will not say whether it's reliable or not. من خوندم، نمیتونم حالا که اون تایید شده یا نه، ولی خب 20% جامعه این رژیم رو حمایت میکنن و 80% چیز دیگه ای رو میخوان. و خب دموکراسی همیشه در مرکز این جنبش بوده. نرگس محمدی مثل بقیه کنشگرها in the classical sense of the word. به طور کلاسیک برنامه سیاسی نداره، برنامه‌ای نداره که چگونه جامعه ایرانی بایستی به آینده نگاه بکنه اگر تغییری اتفاق بیفته، ولی یک برنامه‌ای داره. البته من اینجوری میگم در مورد یک جامعه متمدن با این حقوق بشر ابتدایی که از منشور سازمان ملل مشتق میشه، همینطور مسئله حاکمیت قانون و نه اینکه یک رژیم استفاده کنه از منابع مختلف خودش استفاده بکنه برای رصد کردن و منابع اطلاعی و همینطور اعدام. ایران آمارهای وحشتناکی از این که مردم خودش رو کنترل بکنه به واسطه کشتن میزان زیادی از افراد خودش، و این خیلی سخت هست برای اینکه آمار و ارقام دقیقی رو به دست بیاریم. نقل قول میکنیم که 860 نفر کشته شدن از زمان اعدام شدن از زمان ژانویه 2022 و این یک عدد و رقم و آمار محافظه کارانه هست و اعدام های صورت گرفته و در این زمان و خب البته همه اونها فعالان سیاسی نبودن، ولی خب میزان قابل ملاحظه‌ای این اتفاق براشون افتاده. I would also like to mention that همینطور میخوام اشاره داشته باشم به the price to نرگس محمدی falls into a tradition. که این جایزه برای نرگس محمدی exactly 20 years ago خب شما میدونید که 20 سال پیش شیرین عبادی جایزه صلح نوبل رو دریافت کرد for the same type of activism برای فعالیت‌های مشابه همونگونه که نرگس محمدی این جایزه رو داره دریافت میکنه. البته میخوام یک داستانی رو برای شما بگم. در اون زمان 20 سال پیش من وکیل جوانی نبودم، البته جوان‌تر بودم و در بار اسوسییشن فعال بودیم و تحت تاثیر قرار گرفتیم از کار وکیل و مبارزه برای سیستم حقوق بشر که اون جایزه رو دریافت کرد و ما می‌خواستیم به نوعی ازش یاد بکنیم و ازش مراتب تشکر رو در واقع به جا بیاریم به خاطر کارهایی که انجام داده و اینجا بودیم و خب و همینطور مسائلی که مورد توجه و تمرکزش بوده. و وقتی من دیدمش این تابستون شیرین رو که متاسفانه وقت نداشتی بیای، ما دعوتش کردیم که به سمینار بیاد، ولی خب این تبدیل به یک سمینار خیلی مهمی شد که متحول کرد حوزه حقوق کودکان رو در گفتمان قانونی اینجا در نروژ و خیلی من مشتاق بودم و هیجان زده بودم در مورد این. و نرگس محمدی گفته شده که کار میکرده برای شیرین عبادی در حوزه حقوق بشر، با هم همکاری داشتن قبل از سال 2003 ولی نرگس محمدی
is a person نرگس محمدی totally in کسی است her که own right. She is not an assistant of خودش Shirin Ebadi. کارها رو انجام میده و like to share with you دستیار that شیرین عبادی after نبوده. we همچنان had میخوام به actually شما بگم که بعد از اینکه ما made the decision تصمیم خودمون رو در of who would receive the مورد prize, we برنده received an جایزه email with a گرفتیم، letter ما ایمیلی دریافت signed by کردیم که 10 امضا شده بود other توسط inmates 10 in the تن Evin از prison, همبندی‌هاش در encouraging زندان us اوین که از to ما give the خواسته prize بودن که to جایزه رو به Nargis نرگس Mohammadi. محمدی بدیم. She has obviously a support and standing also by her previous mentor, اون البته Shirin Ebadi. حمایت شیرین عبادی رو هم And then برخوردار هست. people have been asking me و خیلی از من during the پرسیدن interviews yesterday, در خلال مصاحبه ها who is دیروز this که prize really for? این جایزه واقعا برای چه کسی For است؟ Shirin and no for Nargis Mohammadi. این برای But نرگس it محمدی is است، of ولی course for مسلماً the whole movement برای that she کل represents. جنبشی است که اون It نمایندگی is میکنه، for women all برای over the world زنان در سراسر جهان living هست که in conditions در شرایطی where they زندگی are میکنن که discriminated, where they تبعیض are علیه اونا اعمال persecuted. میشه، اونها And محاکمه then many میشوند و people خیلی ask, ها but why didn't you میگن consider چرا women in شما Afghanistan? زنان افغانستان Isn't رو the در نظر situation نگرفتن؟ even worse for آیا them? شرایط اونجا بدتر نیست برای اونها؟ Maybe it is. شاید اینطوری باشه، But the task of the Nobel Committee ولی is وظیفه not کمیته to نوبل این نیست که identify شناسایی بکنه places where people مکانهایی suffer رو که the مردم most. دارن بیشتر رنج Our میکشن. task is to کار ما و هدف ما این identify هست که شناسایی the بکنیم person or the persons شخص who یا have اشخاصی رو که contributed most to peace in the past year. در سال گذشته بیشترین And تلاش و همکاری و کمک ها We رو saw برای صلح that داشتن و there's no comparable leadership خب and ما track record than هیچ of سابقه یا Shirin نقش Ebadi رهبری standing up for women رو and ندیدیم human مانند rights. شیرین عبادی برای ایستادن در راه حقوق I بشر. will soon close. خب من به زودی But صحبت‌های خودم رو به پایان There's two میبرم، things I have to tell ولی you دو before I تا finish. موضوع هست قبل از اینکه What تموم is بکنم the صحبتام connection رو. between peace and رابطه میان fighting صلح for و مبارزه women برای زنان and human rights و حقوق and بشر basic democracy و standards? استانداردهای ابتدایی و اساسی Well, دموکراسی look چیست؟ at Iran. نگاه کنید به Since ایران از زمان 1979 به این طرف، when the theocratic regime زمانی took که over, این رژیم به it's been قدرت a رسید، conflict-ridden country. مناقشه و منازعه در Uprisings کشور have وجود داشته، repeated itself in خیزش ها intervals دائما خودشون تکرار شدن و because اتفاق in افتادن، any society, چرا که در هر if جامعه ای you اگر discriminate a large part of the population تبعیض قائل بشید علیه یک میزان and زیادی strip از them جامعه of و اونها رو citizens' rights, از حقوق شهروندی خودشون make them second-class محروم citizens, بکنید و اونها رو شهروند it is a درجه دو source of بکنید، این conflict. خودش ایجاد People منازعه don't و accept مناقشه that. میکنه و مردم این رو People want to be نمیپذیرن. free. They مردم want to میخوان be liberated. آزاد باشن، اونها It میخوان took 3 Nobel prizes, not زندگی راحت only داشته that, باشن. 3 تا but جایزه that's my نوبل reference رو point, in South Africa and ما 30 داشتیم years در آفریقای before جنوبی در apartheid was abolished. 30 سال قبل از اینکه It آپارتاید took از بین بره. the civil rights movement in the United States, ما جنبش‌های مدنی رو در ایالات متحده برای دهه‌ها داشتیم. if ever, before the discrimination between the white and black population was improved. تا زمانی که شرایط And we can در just میان go حق on and سیاهان و on سفیدپوستان where بهبود پیدا ethnic کرد اونجا. group, خب گروه‌های genders قومی، are جنسیتی discriminated, creating علیهشون societies تبعیض where ایجاد میشه و everybody is recognized as dignified human beings according to the UN Charter. باعث میشه که به سمت بریم که ببینید Peace عزت prevails. انسانی بایستی بر And اساس منشور this سازمان we ملل have بهش addressed احترام in گذاشته بشه و several این رو ما Nobel prizes. با جایزه‌های مختلف و And در خلال این سالها The بهش last thing پرداخته I ایم و would آخرین like چیزی که من میخوام to اینجا tell بگم you about was a surprise
that came to our attention سورپریزی هست که دیروز ما متوجه آن شدیم. Selecting the Nobel Peace Prize winner is so secret. کار ما خیلی به صورت راست است و باید مخفی باشه و نباید اونو بگیم و خب من خیلی چیزا رو گم میکنم و ما خیلی باید دقت بکنیم وقتی که ما درخواست‌های خودمون رو ارائه میکنیم و متخصصان آکادمیک به ما گزارش میدن. اونها همه قسم خوردن که این رو به صورت راز نگه دارن و من بعد از اعلام جایزه من داشتم مصاحبه می‌کردم و یکی به من یک پیغامی داد و گفت که من یک برادری در نروژ دارم و من گفتم خب پیداش بکنید کدوم قسمت کشور هست و گفتن در اسلو هست. خب حتی بهتر شد شرایط و تو همون خیابان بود، یه چند صد متر با فاصله داشت از اینستیتوی نوبل و اسمش رو پیدا کردیم، سعی کردیم تماس بگیریم باش ولی جواب ندادن و یکی از اینستیتو پایین خیابون رفت و جلوی ساختمون ایستاد و یک مردی رو دید که از تاکسی پیاده شد. گفت که این باید خودش باشه. خیلی خوشحالم که ما آشنا شدیم با حمیدرضا محمدی و یک دفعه شما مرکز توجه رسانه‌های نروژی شدید. من واقعا هم تحت شما قرار گرفتم و بیانیه فوق‌العاده‌ای رو داشتید شما. نه الان نه، ولی بعد از این میخوام دعوت بکنم که روی استیج بیاین. It was truly wonderful to us to have فوق‌العاده بود برای ما که a representative, a close relative یک فامیل نزدیک نماینده از نرگس رو اینجا داشته باشیم که باهاش آشنا بشیم. مطمئن بشم که خواهر شما به شما افتخار میکنه و میدونم که شما هم خیلی افتخار میکنید به خواهر خودت. این چیزی بود که میخواستم امروز به شما بگم. تشکر میکنم از شما. Thank you so much, Berit. I'm not disappointed because the explanation که توضیحاتی که شما امروز به ما دادین در مورد جایزه نوبل بسیار ارزشمند هست و یک دریافت خوبی رو به ما داد. اینکه نرگس محمدی چی کار کرده و اینکه چرا جایزه رو برده واقعا ارزشمند هست و فکر می‌کنم این تمام معیارهای یک برنده جایزه صلح نوبل رو داره، همونطور که شما گفتیم و این قابل دیدن هست. ما یکم زمان داریم برای سوال یا نظری اگر هست. اگر کسی بخواد سوالی از بریت بپرسه اینجا میتونید سوالات خودتون رو مطرح کنید. سوال کوتاه لطفاً بپرسید و پاسخ کوتاه لطفاً. کسی هست که بخواد چیزی بگه؟ ما میکروفون رو داریم که در اختیار شما بگذاریم. Hi. Do you hear me? That's okay? All right. First of all, I would like to say thank you very much. This means immensely to many of us. این برای ما بسیار ارزشمند هست، هم در ایران و هم خارج از ایران. It has been such devastating to watch what's happening in Iran. واقعا باعث تأسف بوده این چه اتفاقاتی در ایران میفته و ببینیم که در 45 سال گذشته اقدام زیادی انجام نشده و این که در نهایت داریم به جایی میرسیم و این باعث خوشحالی هست این کاری که شما انجام دادین و جایزه‌ای که اهدا شد. در مورد نرگس محمدی صحبت نموده این که با حمایت از اون و چه حمایتی رو میتونه دریافت بکنه. همونطور که گفتین الان ایران مشکلاتی رو به رهبران خودشون داد و چیزی که ما
احتیاج دارن مسئله مشروعیت هست. من میخوام اینجا برای شما بگم که جایزه صلح نوبل چیست؟ این به صورت فیزیکی یک مدال، یک دیپلم و یک مبلغ زیادی پول هست. در واقع حکومت ایران میزان زیادی از 10 میلیون کرونی که شیرین عبادی دریافت کرد و مصادره کرده بود. بخشی از جایزه اون بوده. حتی اهمیت بیشتری داره که در واقع این جایزه این امکان رو میده، پلتفرم رو ایجاد میکنه برای برنده. قبل از اینکه من جایزه رو بگیرم من صحبت میکردم، ولی الان حتی یک صحبت عادی که انجام میدم همه به من توجه میکنن. این اون قسمت ارزشمندی هست که برنده به دست میفته، ولی ما کمپین نمی کنیم برای اونها و خب این خود برنده و شبکه اطرافش هستن که کنشگر هستن و دارن کار میکنن برای اهداف خودشون. سپاسگزارم. فکر میکنم اینجا با توجه به زیر وقت ما به بخش قبلی در 3 سال گذشته ما این شانس رو داشتیم که با در ارتباط باشیم با برندگان جایزه و خب ما این شانس رو داشتیم که باشون ملاقات بکنیم و بدونیم که واکنش‌هاشون چی هست. و خب امروز با توجه به اینکه نرگس در زندان هست امکان پذیر نیست، اما برای اینکه بتونیم اون رو ببینیم و بشنویم ما یک ویدیویی رو باید برای شما پخش بکنیم که ساخته شده بعد از آزادیش از زندان در اکتبر 2022 که لطفا نگاه بکنید. چون مطمئن نیستیم که وقتی از زندان میایم و دوباره میخوایم فعالیت کنیم، تصمیم فعالیت داریم، چقدر بیرون میتونیم دوام بیاریم. من هر بار که از زندان آزاد شدم، چون مطمئن بودم که دوباره میخوام فعالیت رو ادامه بدم، همیشه احساس لذت موقت از آزادی داشتم و این لذت برای من کامل نبود برای آزادی. اون شب هم ساعت 3 بعد از نصف شب وقتی اومدن منو از زندان بیرون آوردن، توی حیاط زندان وقتی آسمون رو نگاه کردم ماه و ستاره رو دیدم، هوا ابری بود و از اینکه بعد از مدت‌های همچین چیزی تو آسمون می‌دیدم خیلی خوشحال شدم، ولی همزمان احساس کردم که یه مدت تو رو می‌بینم آسمون، دوباره برمیگردم زیر سقف زندان چون می‌خوام فعالیت کنم. ببینید من یک زنی هستم که توی نظام جمهوری اسلامی ایران تا 48 سالگی بزرگ شدم و خوب میدونم که جمهوری اسلامی ایران ضد زنه. بنابراین جمهوری اسلامی ایران حقوق ما رو به رسمیت نمیشناسه، اما من سوالم از مردان جامعه‌ام اینه که آیا شما باید با سیاست‌های جمهوری اسلامی ایران با ما برخورد کنید؟ جمهوری اسلامی ایران میگه زن 1/2 مرد ارث میبره. من از مردان ایران میپرسم شما که رژیم جمهوری اسلامی ایران رو قبول ندارید، چرا شما هم 1/2 خودتون به زنها ارث میدید؟ جمهوری اسلامی ایران میگه اگر زنی بخواد از ایران خارج بشه مجوزش رو باید شوهرش بده. چرا مردان این حق رو برای خودشون نگه داشتن؟ خیلی از مردان هستن که اجازه نمیدن زناشون از ایران خارج بشن. پس از نظر من در رابطه با قوانین ضد زن مردها هم حکومت رو همراهی میکنن. من از مردان ایران در واقع تقاضام اینه که هر اون چیزی که نظام جمهوری اسلامی ایران ضد زن تصویب میکنه و به نفع مردان هست، مردان این نفع رو پس بزنن. من توی حکم 16 سال حبسم
یک اتهامم فمینیست بودن بود، چون میگفتم که مردها نباید 4 زن بگیرن. 4 زن گرفتن به نفع مردانه. چرا من به خاطر منفعت مردان باید حبس بگیرم؟ پس مردهایی که 4 زن میگیرن مثل نظام جمهوری اسلامی ایران علیه من 16 سال حبس رو رقم زدن. And before we have Hamid, her brother, on stage, we will see a short clip from her son. قبل از اینکه روی استیج بیاد یک کلیپ کوتاهی رو داریم و بعدش میتونید شما بیاین به نظرات خودتون رو بگین. دیروز این ساخته شده، لطفاً نگاه بکنید. خب برام توضیح بدید دقیقاً در اون لحظه‌ای که تو کلاس بودی. به منم نگاه کن. نه چه احساسی داشتی؟ چه جوری فهمیدی؟ اون لحظه‌ای که فهمیدی چه برام توضیح بده. من توی کلاس بودم، خب و می‌دونستم امروز ساعت 11 آیا میگن مادر من میبره یا نه. پس من توی کلاس بودم بدون که معلم بتونه ببینه، روی تلفنم بودم اینجوری فقط اکچوالیژه پژ رو می‌کردم. خب بعد نگاه می‌کردم همینجوری تا ساعت 11. ساعت 11 دیدم مادرم برده بود. نمی‌تونستم داد بکشم، اما خیلی خوشحال بودم. به همکلاسی‌ها چیزی نگفتی؟ نه، به خودم نگه داشتم. بعد رفتم بهترین دوستم و بعد از مدرسه دیدم، بهش گفتم با هم دیگه خیلی خوشحال شدیم. اما نه نه. چه وقت الان با مادر صحبت نکردی؟ کم کم 1 سال و 8-9 ماه میشه. 1 سال و 8 ماه که اجازه تلفن نداره. بله. و خواهرت هم هنوز احتمالاً نمیدونه. خواهر من نه هنوز نمیدونه. حتما خیلی سورپرایز میشه اگر بدونه. خیلی خوب میشه. اگه مامانت الان باش تلفن صحبت می‌کردی چی بهش میگفتی؟ مامان خیلی بهت افتخار میکنم، خیلی دوست دارم. این جایزه برای همه مردم ایران هستش و برای کار تو که از 20 ساله شروع کردی. من خیلی بهت افتخار میکنم و حرف دیگه‌ای ندارم. این برای همه مردم هستش، برای کارات هستش. زندگی آزادی همین. مرسی. خواهش میکنم. Would you like to join us? میخوای که اینجا پیش ما بیای؟ Hamid, please tell us, we who don't speak Farsi, what was the story that Nargis' son, what's his name? Ali. What did نرگس گفت. اسمش چی بود؟ علی چی گفت به ما؟ He said that he knew that they were going to announce the Nobel Peace میدونست که Prize قرار جایزه صلح نوبل رو اعلام بکنن در ساعت 11. he took his phone without his teacher knowing it. تلفنش رو یه جوری که معلمش نمیدونست زیر میز چک میکرد و اخبار رو دنبال میکرد و وقتی که خبر رو شنید چیزی نمیتونست بگه، نمیتونست فریاد بزنه، فقط پیش خودش نگه داشت و بعد با بهترین دوستشون رو در میون گذاشت. افتخار میکنه به مادرش. بله گفت که به مادرش افتخار میکنه و زن زندگی آزادی و اینکه این جایزه برای همه مردم ایران هست. چقدر هست که اون مادرش رو ندیده؟ How long they haven't seen her? It's been almost 9 years. فکر کنم تقریبا 9 سال میشه. And this illustrates how Nargis has really paid the highest price. چه هزینه‌ای رو متحمل شده از اینکه جدا هست از خانواده خودش و سالها رو در زندان گذرونده. بعد از تو بپرسم که What is your sister? What kind of material is your sister made of? خواهرت از چی ساخته شده؟ My sister was always known for being energetic. شناخته میشد برای اینکه یک pursuing goals. She was one of the کسی است که همش دنبال اهدافش هست و climbed most of the mountains in Iran, the highest بیشتر کوههای بلند ایران رو فتح کرده و she was tough from the beginning. از اولم آدم سرسختی بود و after climbing she would tell بعد از صعودش داستان‌های صعود و خطراتی که داشته رو میگه و خیلی خوب همش رو تعریف میکنه و as she began as a journalist and then اول به عنوان یک روزنامه‌نگار شروع کرد، بعد فعالیت خودش رو بیشتر کرد با بسیاری از سازمان‌های ایران برای صلح همکاری میکرد، صلح و آزادی و هر دفعه که بازداشت میشد باعث شد که قاطع‌تر باشه و انگیزه بیشتری داشته باشه و بدونه که این راه درست است
به اون ادامه بده و if a regime that's against its own people, رژیم علیه if they don't agree with what you do با کاری که تو میکنی موافق نیستن و مطمئن میشی که داری کار درستی انجام میدی و اجازه نمیدی کسی متوقفت بکنه و چیزی که نرگس رو متمایز میکنه به عنوان یک شخص این هست که اعتقاد داره به حقوق بشر که همه این حقوق رو ازش برخوردارن و هیچ دولتی نمیتونه ازشون بگیره و انرژی اون الان از طریق همین ویدیو به ما رسید. بپرسم یک سوالی رو که ممکنه این بعداً پنل هم در این مورد صحبت میکنن ولی فکر میکنی این جایزه چه تأثیری میتونه داشته باشه در ایران امروز و در شرایط فعلی؟ You can look at the effect from different points of view. میشه از جنبه‌های مختلف نگاه کرد و خب it highlights a person. خب این شخص رو بهش در مرکز توجه قرار میده و کارهای اون رو نشون میده. برای نرگس هم همیشه حقوق بشر بوده به طور مشخص حقوق زنان و وقتی که میبینیم که این هایلایت میشه خب مردم بیشتری به اون توجه میکنن و در سطح دیگه و این که نرگس همیشه معتقد بوده که جنبش‌های مدنی در جامعه در خیابان متعلق به مردم هست و اون چیزی که مال اونهاست حکومت نمیتونه ازشون بگیره و جنبش که سال گذشته شروع شد خودش نشونه این بود که چقدر قدرتمند هست و که میتونن اون جامعه رو و خیابان‌ها رو ملت در دست بگیرن و از آن خودشون بکنن. سطح جامعه خب این مشوق مردم هست که اونها دست به کار بشن اقدام بکنن و خب دنیا داره میبینه دنیا شاهد تأثیرات و مؤثر بودن اونها هست و خب میدونیم که وقتی این جنبش شروع شد بسیاری از کنسرت های بزرگ در جهان و اشخاص مختلف هنرمندان فوتبالیست ها همه حمایت کردن و همه این خواست آزادی در ایران رو حمایت کردن و خب این چیزی نبود که محدود به ایران باشه همه باهاش به نوعی ارتباط برقرار کردن با مردم ایران ارتباط برقرار کردن و همدل بودن اونها زمانی که مهسا امینی کشته شد روح تمام مردم ایران رو بیدار کرد و این یک تئوری فیلسوفانه یا سیاسی یا اجتماعی نبود این چیزی بود که مردم میخوان مردم آزادی میخواهند. سپاسگزارم. خواهش میکنم. مرسی حمید. خب بیشتر تو رو خواهیم دید. تشکر میکنم. Before you leave the stage, قبل از اینکه ما رو ترک بکنی یک نظری از شما 8 ساله که در کمیته هستی و 10 years 12 ببخشید sorry yes no but anyway so the point is this is your last term and last peace prize آخرین جایزه صلح نوبلی هست که تصمیم گیری میشه در زمانی که تو حضور داری برای ما باعث ناراحت کننده است ولی حس خودت چی هست که خودت چی فکر می‌کنی در مورد این جایزه آخر که الان داری کنارگیری می‌کنی؟ First of all, I've decided to think about that and have my emotional reactions. I suspend them to 2024 when I'm actually not a member of the committee. We still have 2 very important months in front of us. But I want to say that first and foremost, I feel gratitude. I've been so lucky in my professional life. I worked with what I have been most dedicated to in my life. Social justice, rule of law, that has been my platform که اینها پلتفرم من بوده و جایی بوده که من با اون تعامل داشتم و باعث افتخار من هست و even though the most fantastic job I've had ever has been on the Norwegian Nobel Committee. و فکر می‌کنم که بهترین شغلی که من تا الان داشتم این کار من بوده اینجا در انستیتوت نوبل و خیلی خوشحال هستم. تشکر می‌کنیم بابت تمام کارهایی که انجام دادی و
And thank you so much for the laureate همینطور this year. تشکر می‌کنیم I از think we should give جوایز a big applause. Thank you. امروز و فکر می‌کنم باید And thank you تشویق so much for coming here. مفصل داشته باشیم و خیلی ممنون که اینجا اومدید. We are very grateful for Berit Reiss-Andersen to actually come here on the day after the Peace Prize announcement. I know it's a lot of toll on her. So just coming here and being part of this event is we're very grateful for that, Berit, so thank you so much. Now I have the pleasure of introducing the last part of our program today, the comments on the prize from the expert panel. The panel will be led by my esteemed and dear colleague Ingvild Rambøll at the Nobel Peace Center. که کار میکنه در مرکز نوبل و من واگذار میکنم معرفی پنل رو به شما در ساعتهای گذشته خیلی سخت کار میکردی لطفاً بفرمایید. So a panel of experts, پنل متخصصان که گفته شد این پنل افرادی است که نرگس محمدی رو خیلی خوب میشناسن. میخوام دعوت بکنم از آسیه امینی که دانشگر فعال و فعال حقوق بشر هست از ایران که در تهران زندگی میکنه، مولد روزنامه‌نگار و کنشگر حقوق زنان از ایران در لودویک زندگی میکنه member parliament in Norway, عضو پارلمان نروژ محمود فرهمند. خیلی خوش آمدید. Please have your seats. لطفاً بفرمایید بشینید. Thank you for being here. ممنون از اینکه اینجا هستین. به طور مشخص آسیه است. خیلی تشکر میکنم تو از تورنهایم رانندگی کردی به اینجا آمدی. همسر من رانندگی کرده. We're grateful to Asiye and her husband and driver. ممنون که اینجا هستی آسیه و همسرت که رانندگی کرده. میخوام از خودت شروع بکنم آسیه به خاطر اینکه میدونم که تو در ارتباط بودی با برنده جدید جایزه نوبل ما. ممکنه به ما بگی در مورد واکنش ها؟ بله سپاسگزار هستم. قبل از هر چیزی میخوام تشکر بکنم و از کمیته نوبل تشکر بکنم برای اینکه من رو دعوت کردن و به ایرانی ها این احساس خوب و خوشایند رو دادن به خاطر این جایزه. دیروز من یک پیغامی رو دیشب گذاشتم به نوعی رسوندم به زندان اوین. البته جزئیاتش نباید بگم و مطمئن نیستم که نرگس میدونه در مورد جایزه یا نه. خوشبختانه امروز صبح پیام به دست من رسید و من گفت که متاسفانه در آخر هفته سلول زنان دسترسی به هیچ تلفنی نداره جمعه و پنجشنبه و خیلی عصبانی بود به خاطر اینکه اصلا منصفانه نیست برای کسانی که در زندان هستند و گفت که به نوعی اینها میدونستن اونجا در سل بود که یه نفر گریه میکرده، یکی خیلی خوشحال بوده، یکی میخندیده و به من تبریک گفتن برای جایزه نوبل و خب الان میدونه. یک پیام خیلی کوتاهی رو برای این جلسه ارسال کرده. خیلی خوشحال هست و گفت که همین یک سال پیش در سپتامبر 2022 زمانی که مهسا امینی کشته شد توسط پلیس رژیم ایران
در خیابان‌ها هزاران میلیون‌ها ایرانی اعتراض کردند علیه این ظلم و ستم و موقعیت در ایران و بسیاری از جوانان، پسران، دختران جوان و مردان فیلم گرفتن، عکس گرفتن و اون رو به رسانه‌ها در سراسر جهان فرستادن. اونها صبر کردن که دیده بشن، صدایشون شنیده بشه، چرا که همه آدم‌ها به هم احتیاج دارن و اون گفت که این جایزه میتونه نشون بده که بله دنیا ما رو دیده و داره ما رو حمایت میکنه و این بسیار حائز اهمیت است. ممنون از این که این پیام رو از زندان اوین برای ما آوردید. باعث خوشحالی که بدونیم شما نرگس محمدی رو برای سالهای سال میشناسی. ممکنه به ما بگی که برای چی مبارزه میکنه و چه کسی است؟ 17 سال پیش است که من اولین بار نرگس محمدی رو باهاش آشنا شدم. یک دوره همی بود از روزنامه‌نگاران در تهران، در مرکز بنیاد روزنامه‌نگاران. نمیدونم جشن برای چی بود و مراسم برای چی بود و من نگاه کردم به یک زن جوانی که خیلی فعال بود و به مردم آب نبات میداد و من نمیشناختمش. بخاطر که تقریبا همه رو میشناختم از بچه‌های روزنامه. از دوستان خودم پرسیدم که اون کیست و دوستم گفت که همسر تقی رحمانی. گفتم من فکر کردم شاید اون به عنوان روزنامه‌نگار کار نمی‌کنه و اونجاست به خاطر اینکه همسرش در زندان هست. و خب میدونین که همسر نرگس محمدی خب زندانی سیاسی بوده برای 14 سال. دیروز من نگاه کردم به اخبار اخبار بسیاری رو در مورد نرگس محمدی داریم و زندانیان سیاسی در ایران و الان تقی رحمانی و دیگه امروز الان همه جا داریم میشنویم که اون همسر نرگس محمدی هست و خب این تفاوتی که اتفاق افتاده و این کاری که انجام داده و کارهایی که انجام داده ما با هم آشنا شدیم بعد از یک مدتی، چرا که اون پیوست به مرکز مدافعان حقوق بشر که توسط شیرین عبادی تأسیس شد در 2007 ما با هم سفر کردیم به آفریقای جنوبی برای یک کنفرانس و خب با یک دوستی میان ما شکل گرفت و 2008 ما یک کنفرانس را تهران راه اندازی کردیم در مرکز مدافعان حقوق بشر با هم دیگه، چرا که من کار میکردم بر روی پرونده های اعدام نوجوانان و کودکان و زنانی که در معرض اعدام بودن و نرگس در مرکز روی همین موضوعات کار میکرد و ما با هم دیگه آشنا شدیم قبل از اینکه دوستی شکل بگیره با هم دیگه کار میکردیم، با هم دیگه این کنفرانس رو برگزار کردیم. بسیار حائز اهمیت بود برای هر دوی ما و همه ما، همطور برای شیرین عبادی و بقیه کنشگران حقوق بشر که مبارزه میکنن علیه مجازات اعدام در تمام این سالها. بنابراین این دوستی ادامه پیدا کرد تا امروز که من مفتخر هستم که اینجا باشم. نمیتونم خوشحالی خودم رو پنهان بکنم که چقدر باعث افتخار من هست و افتخار میکنم بهش. تمام کسانی که هزینه بسیاری متحمل شدن در کشور ما برای کرامت خودشون، زندگی خودشون و برای آزادی. مولود حاجی زاده، شما هم با نرگس محمدی کار کردی ولی در زندان هم بودی با نرگس. میتونی یکم بیشتر در مورد وضعیتی که درش قرار داره به ما بگید؟ بله حتما.
من تشکر میکنم که ما رو اینجا دعوت کردید. باعث خوشحالی هست که میبینیم که برادر نرگس اینجا هست. تا سال 2019 که من بازداشت شدم و به زندان رفتم، نرگس اونجا بود. زندان دوباره به زندان بازگشته بود نرگس بعد از اینکه عمل جراحیش انجام داده بود. خب مریض بود و رنج می‌برد. یادمه وقتی که اونجا بود فقط نگران ما یک زوجی رو اونجا داشتیم و نگران اونجا بود، زوجی که اونجا در زندان بودن و نگران اونها بود. اخبار رو دنبال میکرد و اینکه بدونه چه اتفاقی داره میفته بیرون از زندان. I want to say not something happened for her and something prison wall couldn't stop Nargis as دیوارهای زندان و اتفاقاتی که اونجا میفته نمیتونه جلودار نرگس باشه و اون رو متوقف بکنه به عنوان یک فعال و کنشگر حقوق بشر. من واقعا باعث شگفتی من بود وقتی که به اون رو بهش فکر میکنم و به یاد میارم که نرگس خب الان هنوز در زندان هست. نرگس همچنان بیمار هست و مشکلات زیادی خودش داره و around a year before until now when we had the protests in Iran. تو سال گذشته وقتی که اعتراضات رو در ایران داشتیم اون ادامه داد به راه خودش. And she had some letters and some interview about the مصاحبه هایی داشته و نامه های بسیار رو نوشته در مورد حقوق بشر در ایران و I want to say no actually yesterday when I heard the news. دیروز وقتی که خبر رو شنیدم که حتی قبلش ما میگفتیم که ممکنه نرگس جایزه رو ببره و yesterday we had a different feeling of ولی دیروز یه احساس متفاوتی داشتیم، یه احساس شادمانی خاصی داشتیم و for Nargis, as he said, it's about نه فقط برای نرگس بودیم، این برای همه مردم ایران بود به طور مشخص، به خصوص زنان ایران. Very short, what do you think the prize can mean for the movement? فکر می‌کنید این جایزه چه معنی میتونه داشته باشه برای جنبش؟ میخوام اینجا اشاره بکنم که در دسامبر گذشته ما یک مراسم رو داشتیم در پن نروژ و ما دعوت شدیم اونجا و خب این مراسم 100 سال هست که ادامه پیدا میکنه. ما از آذربایجان، ترکیه، از بلاروس، روسیه سفید ما روزنامه‌نگاران را دعوت کردیم و از کشورهای دیگه مثل افغانستان و غیره. همه روزنامه‌نگاران از این کشورها اشاره کردند که اگر جنبش زن زندگی آزادی در ایران به ثمر برسه و موفق بشه، ما هم میتونیم همین جنبش رو در کشورهای خودمون داشته باشیم. به این معناست که این جنبش فقط برای یک شخص نیست، این جایزه فقط برای یک شخص نیست، این جایزه برای
especially particularly for women, برای مردم به خصوص زنان هستند و نه فقط زنان ایران بلکه زنان در افغانستان، در آذربایجان، در ترکیه و در تمام خاورمیانه که چه که این مسئله برابری جنسیتی کرامت امید هست. کسانی که نمیتونن برقصند، کسانی که نمیتونن بخندن، کسانی که نمیتونن آواز بخوانند، کسانی که نمیتونن یک زندگی نرمال داشته باشن. این برای زندگی است و زندگی فقط برای من و شما و دیگران نیست، برای همه است. و فکر می‌کنم این بسیار مهم است که این پیام رو اینجا اعلام بکنم. And that is also a key word to bring in our politician here. مهم بوده که یک سیاستمدار رو اینجا بیاریم که ببینیم این یک شمای کلی تری از این جایزه ما بگه این جایزه چه معنی میتونه داشته باشه برای تحولات در ایران و بقیه کشورها. برای مردم ایران به طور مشخص و کنشگران این نشون میده که اون دنیا داره رنج اونها رو میبینه و تلاش اونها برای مبارزه میبینه و به بقیه این پیام رو میفرسته. همونطور که خانم امینی صحبت کردن که بقیه جنبش‌های دموکراتیک نگاه میکنن به ایران و ببینن که چه اتفاقی میفته. اگه شما برگردید به عقب بهار عربی رو نگاه بکنید در 2010 این که جوانان عرب در مصر با جوانان ایرانی صحبت میکنن که جنبش رو سال قبلش داشتن و خب این به نوعی ادامه همون هست و استمرار همون هست. چیزی برای مردم ایران هست نشون میده که اونها دیده شدن، ما توجه میکنیم به اونها، ولی خب این الزام رو ایجاد میکنه برای ما سیاستمداران در نروژ که ما دنبال بکنیم و بیشتر عمل بکنیم و فقط صحبت نکنیم و بتونیم تحریم ها را علیه افراد و مؤسسات تصویب بکنیم. و خب و پیامی که داری شما به مخاطب‌ها که برای آزادی مبارزه میکنن فکر کنم این پیام اصلی هست و شما میگین که شما سیاستمداران الان ملزم هستین که دنبال بکنید. چیکار میکنید؟ چیزی که ما صحبت میکنیم زمانی که ما به دنبال این هستیم که گفتگو بکنیم و خب خوب هست، ولی رژیم ایران نشون داده که گفتگو تأثیری رو نداره در این موضوع و خب با توجه به واکنش هایی که وجود داشته اونها به نوعی اونو حمله می انگارن. ولی خب ما فکر میکنم اقدامات مانند تحریم های هدفمند علیه افراد و مصادره کردن ابزارها و وسایلی که دارن و بسیاری از فرزندان افراد رژیم هستن که در کشور غربی زندگی میکنن و خب پول اونها از ایران میاد و این میتونه بلوکه بشه، مصادره بشه، مثل همون کاری که با جنگ سالاران روسیه انجام شد و خب میتونه این تأثیر بیشتری رو داشته باشه در مقایسه با اینکه فقط صحبت بکنید. خب آسیه تو فکر می‌کنی چگونه نروژ و بقیه کشورها میتونن زنان ایران و بقیه زنان که برای آزادیشون مبارزه میکنن رو حمایت بکنن؟ امروز خیلی سخت هست که بخوایم انتقاد بکنیم از سیاستمداران به خاطر اینکه امروز روز جشن است بعد از این خبر بزرگ، اما در خلال سال گذشته خیلی از ایرانی‌ها کشورهای غربی رو ازش انتقاد کردن و اینکه اونها ادامه دادن به داشتن دیپلماسی و رابطه خودشون با رژیم ایران که داره مردم خودش رو میکشه. حتی همین امروز همین چند روز پیش یک دختر جوان دیگه نامش آرمیتا هست مانند مهسا امینی، البته امیدواریم که زنده است البته ولی در کما هست در بیمارستان و رژیم ایران یک پترنی داره و ادامه میده و این راهی برای بقای اونهاست و و خب مردم میخوان که دنیا به مردم ایران گوش بده نه به حکومت ایران. اونها باید دیده بشن، اونها صدایشون باید شنیده بشه و فکر میکنم این اون انتظاری است که وجود داره که این جایزه البته این به نوع یک سرمایه اجتماعی و
سیاسی است برای مردم ایران که میتونه دوربین ها رو عوض بکنه جهتشون رو و بگردونه به سمت شرایط ایران و ما باید ازش استفاده بکنیم و خوشحال هستیم که یک همچین فرصتی رو به دست آوردیم، ولی متاسفانه باید بگیم که در همین چند روز گذشته خیلی از حکومت‌ها فراموش کردن که در ایران چه اتفاقی افتاده. مولود تو چی میتونی اضافه بکنی به این؟ من موافق هستم با آسیه. اگه بخوام خیلی کوتاه بگم در خلال این سال گذشته دیدیم که چه اتفاقی خارج از ایران افتاد و باز تأسف است که باید بگم که حقوق بشر برای مردم ایران و بقیه کشورها در خاورمیانه وجود نداره، واقعی نیست. من فقط در مورد فضای سیاسی نروژ صحبت نمی کنم، دارم به طور کلی کشورهای غربی رو دارم صحبت می کنم. وقتی در مورد حقوق بشر صحبت می کنن واقعی نیست در مورد کشور ما، در مورد ایران، افغانستان و بقیه کشورها در خاورمیانه. بنابراین فکر نمی کنم برای ما کاری انجام میدن. باعث تأسف است واقعا. این جایزه صلح این شانس رو میده که این مسائل رو بررسی بکنیم و صحبت بکنیم در سالهای پیش رو. میخوام آخرین سوال رو ازت بپرسم، خیلی کوتاه با شما شروع میکنم. محمود، آیا فکر میکنی جایزه صلح میتونه محافظت بکنه از نرگس محمدی؟ امیدوارم که این کار رو بکنه. میدونیم که رژیم ایران میتونن شرایط رو سخت‌تر بکنن برای اون و خانواده‌اش با توجه به شناختی که از اونها داریم. It's really hard question. I don't know because we know خیلی سخت است که بخوام جواب این سوالو بدم و رژیم ایران maybe they try to I don't know, maybe they try to نمیدونم، شاید تلاش کنن more press to Nrgis. I don't know what فشار بیشتری به نرگس بگذارن. I can tell. من میتونم بگم We have 20 years. ما 20 سال رو داریم. 20 سال پیش من توی خیابون بودم برای جشن گرفتن جایزه شیرین‌آبادی، برای اینکه خوش آمد بگم و استقبال بکنم از اون. و خیلی ها در خیابان بودن. یادم اون شبی که برگشت به ایران. در 2003 وقتی که این جایزه رو گرفت، خیلی از کنشگران حقوق زنان دور هم جمع شدن و تصمیم گرفتن که ادامه بدن این گرد همایی ها رو و یک جنبش بزرگی رو ایجاد بکنن، یک جنبش حقوق زنان رو ایجاد بکنن که مبارزه میکنه و ادامه پیدا کرده این مبارزه تا امروز. این از آزادی ما حمایت میکنه، نه فقط محافظت از شیرین. شما میدونید که شیرین رنج بسیار برده و مجبور شده کشور خودش رو ترک بکنه، زندگیش و خونش و همسرش و خانواده خودش رو، ولی اون چیزی از دست نداده. نرگس محمدی الان امروز نرگس محمدی و خیلی دیگر از فعالان حقوق زنان رو داره پشت سر خودش. از یک سو این محافظت من فکر میکنم به نوعی میتونه کمک بکنه به این جنبش آزادی خواهی، ولی به طور مشخص ما مطمئن نیستیم به خاطر اینکه ما ظلم و ستم رو اونجا داریم که هر کاری رو میتونه انجام بده. ما فقط میتونیم امیدوار باشیم که بتونه به اسلو بیاد که جایزه خودش رو بگیره، مدال، دیپلم و جایزه خودش رو. و از شما تشکر میکنم برای اینکه اینجا امروز با ما بودید. مرسی شما رو دعوت کردید و شما تشکر میکنم. Thank you so much.
Thank you for this was really touching and enlightening. Thank you so much for this.